الظاهرين، وكل شيء احصيناه في امام مبين. وصي حضرت پیغمبر اون کسی است که عارف و عالم به معارف و علوم پیغمبر باشد. علوم پیغمبر در قرآن جمع است به ظاهر و باطنش. هر کسی که علوم پیغمبر را داشته باشد او وصی پیغمبر و جانشین پیغمبر است. و در میان کسانی که مدعی خلافت و وصایت شده اند به غیر از مولای ما امیر المؤمنین علی علیه السلام کسی دارای آن نشانه وصایت نیست. نشانه وصایت و خلافت علم به قرآنه. گوی مردم جمع بشوند معین کنند فلانی کربلای محمد تقی را، به اجتماع مردم اون جانشین پیغمبر نخواهد بود. جانشینی پیغمبر به داشتن نشانه های علم و قدرت پیغمبره. علم قدرت پیغمبر را مانند این چراغ ها روشن خواهیم کرد که منحصرا در علی ابن ابی طالب بوده است. علی واجد علوم پیغمبر بوده، علی واجد قدرت و توانایی پیغمبر بر اشیاء و بر اشخاص و بر نفوس بوده است. این آیه‌ای که خوندم به موجب روایات وارده وقتی پیغمبر خوندن شیخین حاضر بودند. وقتی پیغمبر این آیه را خواندند اولی سوال کرد: یا رسول الله، مراد از این امام مبین چیست؟ معنی آیه اینه که ما هر شیئی را، هر حقیقتی را، هر مطلبی را در امام مبین وارد کردیم، گنجندیم در امام مبین. ساده اش تمام علوم عالم را و حقایق موجوده را به صورت علمی در امام مبین جمع کردیم. این معنی آیه. سوال کرد از پیغمبر که این امام مبین کیه؟ تورات؟ حضرت فرمودن خیر. هم سوال کرد این امام مبین که همه علوم درش جمع شده است، همه حقایق علمی عالم از جزئی و کلی، از عوالم اولا و عوالم عقبا و عوالم دنیا، عوالم تکوینی، عوالم تشریعی، اینا هر کدومشم یه مبحثی دارد. اون کسی که این علوم را داراست کی از آیا انجیل؟ حضرت فرمودن خیر. یکی دیگه سوال کرد قرآن؟ خوب گوش بدن فضلا. حضرت فرمودن خیر. مراد از این که فرمودن خیر یعنی همه علوم عالم در ظاهر قرآن نیست، چون مراد او و مورد سؤال او ظاهر قرآن بود، نه قرآن به باطنش. قرآن با باطنی که دارد که شبهای گذشته به عرضتان رسندم، تمام علوم عالم از اولین و آخرین را دارد. اون چه علمی که خدای متعال در عالم امکان پخش و بخش کرده همه در قرآن به ظاهرش و به باطنش هست. مورد سؤال سائل ظاهر قرآن بود. حضرت فرمودن نه، موندن معتل. در این بین از در مسجد امیرالمؤمنین علی علیه السلام وارد شدند. حضرت به سائلین سؤال کنندگان فرمودن امام مبین اینیه که دارد میاد. وقتی همه نگاه کردن دیدن علی ابن ابی طالب سلام الله علیه، فرمود امام مبین این. خداوند تمام علوم اولین و آخرین، از مادیات و معنویات، از جزئیات و کلیات، مال عوالم گذشته، آینده، عالم موجود، همه رو به این آدم داده. این یک روایت به سند معتبر از اسانیدی که شیعه در کتب حدیثشون داره. یه روایت دیگه، حضرت امیر سلام الله علیه با عمار یاسر که از اصحاب خاص پیغمبر و امیر المؤمنین بود مراجعه می کردن از جنگ صفین. جنگ صفین بین امیر المؤمنین و معاویه بود، 18 ماه هم طول کشید. صفین هم
نزدیک های کوفه است و همین نهر فرات از توی سفین عبور می کند و در کتاب اشعیاء نبی نسبت به امام حسین همین زمین سفین بشارت داده شده است که از بحلت نایه و سباقف از نهر فرات به عرص صافو. این عین عبارت ابریس که در کتاب اشعیاء نبی ذکر شده است که از امام حسین که کشته می شود در اراضی صفین کنار نهر فرات به راه خدا کشته می شود که ذبح لعدنای یهو السباوس از نهر فرات به عرص صافو. قلق از صفین بر می گشتن رسیدن به یک بیابانی که مورچه در آن بیابان زیاد بود. چجوری بوده؟ حالا نعمتهای خدا اونجا فراوان بوده است، حبوبات زیاد بوده، مورچه زیادی بود، دسته دسته مورچه‌های سواره و پیاده و کوچک و بزرگ به راه افتاده بودن، میلیون‌ها میلیارد‌ها مورچه. عمار یک نگاهی به مورچه‌ها کرد، عرض کرد: یا ابوالحسن، آیا کسی هست که عدد این مورچه‌ها را بداند جز خدا؟ حضرت فرمودن: بله. فرمودن: کسی هست که عدد این مورچه ها را می داند و عدد نر و ماده اونها را می داند. می داند چند تای اینها نرن، چند تای اینها ماده هن. اما تکون خود این چیه که این چنین بحر العلوم است، این چنین احاطه علمی دارد؟ وفت کیه؟ حضرت فرمودن: قرآن نمی خوانی؟ و کل شیئن احصیناه فی امام مبین. ما هر چیزی را به صورت علمی در امام مبین وارد کرده ایم و احصا کرده ایم. گفت: آقا امام مبین کیه؟ فرمودن: انا الامام المبین. اون امام مبینی که علوم جزئی و کلی عالم را داراست و دانای به همه حقائق کلی و جزئی است، اون منه. من میدونم عدد موچه ها چند تایه، من میدونم چند تاشون نرن، چند تاشون مادن. این دو حدیث، اینا جنس ما و سنخ ما و گوهر ما نیستن، یک گوهر عالی هم در لباس ما در آمده هم. لو جعلناه ملکن لجعلناه رجلن وللبسنا علیهم ما یلبسون، قرآن میگوید. فرمود: ما تا 40 روزه صداهای مردم را میشنویم و در سن 4 ماهه‌ای که در رحم ما داریم عدد قطرات باران که میبارد روی زمین، عدد قطرات رو میدانیم و میدانیم کدام قطره نافع است و کدام قطره مضر است. چون باران همش که منافع ندارد، زیان هم دارد. در یک فصل اگه باران بالای انگور ببارد، انگور رو میترکونه، خرابش میکنه. در یک فصل باران اگر بالای گندم ببارد، گندم رو میخسوند، خرابش میکند، قابل از برای آرد کردن و کوبیدن نیست. پس قطرات باران بعضی هاش زیان آوره و بعضی هاش سود آوره. فرمود: ما عدد قطرات باران رو میدانیم و میدانیم کدام قطره نافع است و کدام قطره مضر است و زیان داره. بعضی چیزاست نه خود کشمش نوکرهای علی ابن ابی طالب ها. کجایی؟ حضرت امیرالمؤمنین سلام الله علیه یه روزی ابو طالب آمد به فاطمه بنت اسد، گفت: آخرش این علی بچه ما یه سرنخی به دستمون میده. فاطمه بنت اسد عرض کردن: چطوری؟ فرمود: برای اینکه این میرود توی کعبه، تو خانه کعبه، وقتی خلوته سنگ برمیدارد سر و ته این بت‌ها رو میشکنه، یه بطره چشش کور میکنه، دیگه دهنش پاره میکنه و میاد در میره. بط پرست آمی آین، میبینن بطهاشون سر و ته شکسته، دهنش دریده، چشمش کور شده. بعد فریادشون با آسمون بلند میشود، خزنه بیت را میخواهن. کی بر سر بطهای ما این بلا را آورده؟ میگه: نمیدون. این کار علیه.
عاقبتش جاسوس های اونها به دست میارن و بعد بچه من را در حد کشتن ممکنه بزنندش و خب بچه من امنم ناچارم دفاع کنم. جنگر میگیرد بین بنی هاشم و سایر اهالی مکه، آخرش یک سرنخی به دست ما خواهد داد. این بچه چه دشمنی با بت‌ها داره. وقتی این کلمه را عرض کرد، حضرت ابو طالب فرمودن، حضرت ابو طالب فاطمه بنت اسد عرض کرد که پس من یه قصه عجیب تری دارم. فرمودن بگو. عرض کرد علی در رحم من بود، من می رفتم تو خانه کعبه، گاهی نزدیک می شدم به بت‌ها، تو خانه کعبه می رفتم برای عبادت. حضرت ابو طالب، حضرت فاطمه بنت اسد، خود پیغمبر قبل از اسلام، اینها متدین به دین حضرت ابراهیم بودند، ملیت ابراهیمی داشتند، بیدین که نبودند. ملت ابیکم ابراهیم هو سماکم المسلمین من قبل، به ملیت ابراهیمی بودند. و خانه کعبه از 4000 سال قبل بر این که زمان حضرت ابراهیم باشد معبد بوده، محل پرستش خدا بوده. انها و انواع پرستش هاشون انها دیگری غیر از پرستش اسلامی که 17 رکعت نمازه جور دیگه بوده. می رفتن برای عبادت. فرمود می رفتن تو خانه کعبه، نزدیک یک بوتی که می شدن دلم به درد می آمد. وقت دلم می گرفت بیام بیرون مثلا خاکی نباتی بخورم، منبر و مثلا همچه که از بوتها دور شدن دلم خوب می شد. سر این مطلب حیران بودی. جعفر تو رحم من بود. حضرت ابو طالب 4 پسر داشتم، طالب، عقیل، جعفر، علی، هر کدامی هم 10 سال فاصله فی ما بینشون بود. فرمود یک روز با جعفر رفتم به خانه کعبه. جعفرم یه بچه خرد سالیست، تقریبا 11 سال 12 سال اینقدر دار داره، 10 سال 11 سال. جعفر رفت دستش زد به یک بوتی، فرمود از توی رحم من صدا بلند شد، آهای جعفر، داداش جعفر، چکار میکنی؟ یا چکار میکنی؟ شو من میگم آهای جعفر. جعفر متزلزل شد، دید یک صدایی میاد، این صدا نه از آسمان، نه از زمین، نه از جنوب، نه از شمال، نه از شرق، نه از غرب. تکون خورد. میفرماید من دست با گذاشتم رو شکمم، گفتم نه نه مادر به قربونت بره، هنوز به دنیا نیامده، انقلاب راه میاندازی، وقتی به دنیا بیایی چه کار خواهی کرد؟ این با بت‌ها عرض کنم یک دشمنی ذاتی داشت از موقعی که در رحم بود. این را حضرت فاطمه بنت اسد و حضرت ابو طالب عرض کردن. فرمود اون امام مبین منم که عدد این مورچه ها را میدانه، اون منم که عالم به علم ما کان و ما یکون هستم. امیر المؤمنین در حضور بزرگان امت گفت، در حضور کسانی که از منبع علم پیغمبر سیراب شده اند، مانند سلمان، مانند ابوذر، مانند عمار، مانند حذیفه، مانند ابن عباس که شاگرد خودشه، حبر امت، در مقابل این بزرگان اسبغ ابن نباته میگوید، میگوید یک روز علی ابن ابی طالب فریاد زد در میان مسجد، فریاد زد ایها الناس سلونی قبل ان تفقدونی، پیش از اونی که من از دستتون بروم بیایید از من بپرسید هر چه میخواهید، هر چه، یعنی از علوم طبیعی به 8 قسمش، یعنی از علوم ریاضی به 4 رکن اولیه و 50 شعبه‌های فرعیه‌اش، یعنی از علوم الهی، الهی به معنای عام، الهی به معنای خاص، یعنی از حکمت عملی، از تدبیر المنزل، تهذیب الاخلاق، سیاست المدن، یعنی از علوم آیینی و شرعی، از احکام تورات، احکام انجیل، احکام قرآن، احکام زبور، یعنی از تمام علوم عالم،
از هر چه میخواهید مشکل دارید بیایید بپرسید از من تا جوابتون بدم. پیش از اونی که از دنیا رفته ام قدر مرا بدانی و از اقیانوس علم من بهره‌برداری کنی. این ادعا آقا در حضور آن بزرگانی که از سرچشمه علم پیغمبر سیراب شده اند و تلقی انوار علم پیغمبر را دیده اند، این لاف و جزاف نمیشه. تا آدم یک سرمایه اساسی نسبت به علوم عالم نداشته باشه این ادعا را نمیتوند بکنه. دو نفر در اسلام این ادعا را کردند و کسی نتوانست اونها را مفهم و مغلوب و خجل کند. دو نفر، هر که دیگه این ادعا را کرد ریشش گرفتار شد، مفتزه شد. اون دو نفر، یکی امیر المؤمنین، یکی امام صادق بچه امیر المؤمنین، اونم فریاد میزد سلونی قبل ان تفقدونی، پیش از آنی که من از دستتون بروم بید از من هر مسئله ای رو میخواید سوال کنید سوال کنید. اون وقت حضرت فرمودن، اسبق میگه، حضرت فرمودن من عالمم به تمام حقائق از روی قرآن. نکته اینجاست، از روی قرآن. من میدانم کدام آیه کجا آمده است، برای چه مطلبی آمده است، تنزیل آیات چیست، تأویل آیات چیست. من قرآن را به ظاهر و باطنش می دانم، ناسخ قرآن از منسوخش را می دانم، محکمش را از متشابهش میدانم، من اشارات قرآن رو میدانم، من قصص و حکایات و ضرب امثال قرآن رو میدانم، من تخون و مطلع قرآن رو میدانم، من همه چیز رو از قرآن میدونم و از قرآن میگم. قربون خاک پای قنبرت برم یا علی، من غلامت را غلامم یا امیر المؤمنین. اسرق میگوید وقتی که علی بن ابی طالب ادعا کرد یه چند نفر از جا بلند شد. ها فرمود که هر چی شما سوال کنید من از قرآن نشون میدهم. عجیب اینه، فرمود هر چرا که سوال کنید از من از قرآن نشان میدم، حتی برای غرق شدن و برای آتش فشانی، برای حرق و غرق و هر چیزی که شما سوال کنید من میگم. صحبت مادیات و منافع مادی در بین آمد، چند تا جا بلند شد. یکی آمد گفت یا ابوالحسن، برای آتش سوزی از قرآن به من دستور بده، قرآن داره فدود بده. چیه؟ دوتا آیه رو خود که به حسب فکر من و شما علما فضلا حجج اسلام گویندگان محترم، به حسب فکر من و شما ابدا بین این آیه و آن هدف هیچ تناسبی نیست، ولی اون میفهمد رموز و فنون قرآن را علی می داند. او می فهمه چه رمزیه در این آیه که برای این هدف مفیده. دو تا آیه را خون، آیه را باید می خونم. یکی دیگه از جا بلند شد گفت یا ابوالحسن، من یک دابهی دارم، مرکوبی دارم، حالا مرکوبش یابو بوده، اسب عربی بوده، قاطر بوده، نمیفهمم. گفت یک مرکوبی دارم، چموشه، سگوشه، سگوشه، رکاب به من نمیدهد، چی کارش کنم؟ حضرت فرمودن این نوبت که رفتی جلوش این آیه را ببوشش کن. آیات بعد را میخونم. گفت خیلی خوب. او یکی اولی رفت در خانهش، رفت بخونش،
فردا اتفاقا خانه همسایه آتش سوزان شد. او زمان هم که مثل آتش نشانی حالا مجهز نبوده که فوری دستگاه برود و آتش های خیلی عمده رو خاموش کنه. داد فریاد بلند شد، آهای اهل محل به دادم برسید، به فریادم برسید. اینم همسایه اینه، اگه آتش خاموش نشه ممکنه به خونه این سرایت کنه. این شروع کرد به خوندن آن دوتا آیه، گل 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 میخواد. خود یه مرتبه دیدن آتش امیتایی خاموش شد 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 شد، هم خانه خود این آدم از خطر آتش از کنم مسئول و مأمون شد، هم آتش خانه همسایه. بعد آمدن هر دو از امیر المؤمنین تشکر کرد. او یکی دیگه آمد، یا علی، در این مسیر من که می روم به قبیله هم بیابان شیر فراوان دارد و شیرهاش زیانن، شیرها زیانن، درنده هستن، بی حیا هستن، التقاط دارودی و این آتا کسی رو شکار نکنن از سر را کنار نمی روید چه کار کنن. حضرت فرمودن وقتی چشمت به شیر افتاد این آیه رو بخون، آیه رو گرفت رفت. اتفاقا در مسیرش دو تا شیر آمدن جلو و اندام حمله بود. این شروع کرد به خوندن این آیه که انه اونا زبون میتونن، همچنین با کمال ملایمت جنگ را به صلح تبدیل کردن و فرار را برقرار اختیار کردن، رو به عقب نکردن، برگشتن. وقتی برگشت آمد از امیر المؤمنین تشکر کرد. یک شب خانه حسن میرد، یک شب خانه امام حسین میرد، یک شب خانه دخترش ام کلثوم میرد، یک شب خانه زینب میرد، صله رحم میکرد، افطاری به خانه دختر آب و پسرها و خویشانش میرد، به خانه ام کلثوم مهمان شما آیان داره از علفا و غیر علفا از مرد زن. امشب وقتی گریتون گرد، عشقتون ریخ، دلتون سوخت، از خدا بخواهید خدا راه نجاتش رو باز کنه. مدتی علی ابن ابی طالب و امام حسین و ائمه عراق غریب حرم اون آرا شیعان ایران مأمور آبادان می داشتن. مدتیست شیعه ایران محروم شده است از این سعادت. خدایا به حق امیر المؤمنین راه عقبات آلیات را بروی شیعه جهان باز فرما. اول عشقتون آمد، از خدا بخواهید خدا راه کربلا را باز کند، برید به زیارت امیر المؤمنین را اهلیتا. امشب به خانه ام کلثوم مهمانه، ام کلثوم از عصری زحمت می کشه، بابام امشب به خونه من می آیه، نان تازه برای بابا تهیه کنه، شیر برای افطار پدر تهیه کنه، سفره را منظم کنه، مرتب کنه. اول مغرب شد، نماز مغرب رو خون و امیر المؤمنین اومد به خانه یه دخترش ام کلثوم. دختر سفره چیده، نان گذارده، کاسه شیر نهاده، مقداری نمک تا گذاشته. همچی که آمد و نگاه کرد صدا زد، بابا دختری ندیدم که با پدر از چنین رفتار کنه. دختر قربون خاک باد بشه، بابا مگه چه کردم. بابا جان کی دیده ای سر سفره پدرت دو خورش باشه. زندگی علی، بابا در سر این سفره دو خورش نهاده ای، نان
نمک نهادهی شیر نهادهی یکی از این رو بردار با ایچن لغمه افتار کرد علی انما هی لیلتان او لیلتان اثر افتار بلند شد بابا چرا قضا نمیخوری دختر قربونت برا بابا بابا میخواهم خدا را ملاقات کنم در حالی که شکمم پر نباشد شکمم خالی تر باشد این افتار شد آیا خوابید امیر المؤمنین امشب؟ نه شروع کرد به نماز خوندن گاهی نماز میخوانه گاهی دعا میخوانه گاهی هم از توی حجر بیرون میاد زیر آسمان نگاه میکنه هی والله هذه هی هذه اللیله نگاه میکنه به ستاره امشب همیشبه امشب همیشبه دختر پریشانه بابا چی میگی؟ چی شبیه بابا؟ شب عاشقان بیدله شب قدر علیه شب لقاء علیه بابا خوابم بود جدت پیغمبر رو بخواب دیدم گفتم یا رسول الله امتت بر من خیلی ستم کرده بعد از تو با من دشمنی ها کردن کجرلی ها کردن فرمود لا علیک یا علی بر تو باکی نیست باکی نیست بخواه از خدا گفتم خدا مرا از این آب بگیره خدا این ها را از من بگیره بهتر از این ها به من بدهد بدتر از من به اون ها بدهد پیغمبر فرمودم یا علی اما غریب نزد ما خواهیانه دیگه زندگی من نزدیک به پایانه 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 حال امشب علی این طور دمدمهای سحری بود یه خواب اندکی غلبه کرد با چشم امیر المؤمنین امیر المؤمنین سلام الله علیه پیامبر را در خواب دید شکایت کرد یا علی نفرین در حق اونها دعا کن نفرین کن دعا کرد امیر المؤمنین و همین دعا خدا مرا از این آب ستان یعنی خدا عمر علی را به پایان برسان شب عجیبی گذاشت بر حضرت اینجا حالا میدونم بحث آیی تو دل جوان آمیاد آیا میدونست کشته میشه آیا نمیدونست این حرف ها الان بحثش موقع ندارد شاید یک شبی در اطراف علم امام علیه السلام اگر صحبت کنند این تیکا همش حل و آسونه یک کلمه برای اهل علم میگم علی و پیغمبر و یازده امام دو مقام دارد دو مقام تو در تویه یک مقام ولایت و امامت و احاطه کلیه در اون مقام و مرتبه عالم به همه چیزن یک مقام مقام ظاهریت بشریه اونها و علم عادی اونها به حسب این مقامشون نمیداند به حسب اون مقام میداند مأموریت بر طبق مقام بشریت نه بر طبق مقام ولایت و معنویت کلیه این جواب اجمالیش تفصیلش یه شب انشاءالله در امامت بیان خواهند نزدیک های سحر شد امیر المومنین شبها می آمد مسجد اذان می گفت بالای مأذنه
میامد نماز میخوان به رویه هر شب سلام که بلند شد امیر المؤمنین حرکت کرد برود به مسجد بعضی از ارباب مقاتل نوشتن امیر المؤمنین اونجا خبرهای بدی میداد بگفت ریشم از خون سرم خضاب میشود شبیست که پیغمبر رعبه کرده است تخلف ندارد این حرف ها یقید دل ام کلثوم رو منغلب کرد بعضی نوشتن ام کلثوم جلو آمد صدا زد بابا امشب مسجد نرو بابا بپرس ابن حبیر برود به مسجد فرمود چاره نیست از قضا و قدر خدا نفری نیست از جا بلند شد بزرگ گرفت همچه که آمد توی خانه یه چند تا مرغابی آورده بودن خانه ام کلثوم میشنن این زنها شما بلند بنالی مردها عشق بریزن زنها ناله بکشن همچه که علی آمد توی مسجد خانه این مرغابی ها دور علی ریختن این حیوان ها صداها شن رو بلند کردن عبارتی فرمود دل ام کلثوم تکون خود سرازد صلاو احور تطبعها نواو اش ای مرغا دارم صیحه میزنن اما غریب از همین خانه صدای نوحه بلند میشود اما غریب بچه های من در عزای من مینالن قدی سفارش کرد ای حیوانها را حبس کرده اید آب و دانه بهشون بدهید آمد در خونه خواست براید حلقه در کمربند علی را گرفت کمربند از کمر علی باز شد بروی زمین افتاد خم شد کمربند چه برداشت به کمربند یک کلمه گفت اشتد حیا دینک للموت فا ان الموت لاقیک علی کمرت را برای مرگ محکم ببر اما غریب مرگ تو را درک می کنه کمر رو محکم بست این پیش آمد آو و اون حرف آوی امیر المؤمنین دل ام کلثوم را مسترب کرده میخواد جلو بابا را بگیرد تو به مسجد نرود علی گوش نمیدهد امیر المؤمنین روانه شد دختر در حال اضطراب در حال انقلاب شمان در حال اضطراب پسران امیر المؤمنین دختران امیر المؤمنین در این کلمه باید ناله شما هم بلند شود ام کلثوم گوش به آواز مضطرب یا رب بر سر بابام چه می آید بابام خبرهای بدی می داد در همین حالت بود یک وقت شنید صدا بلند شد الا الا بلند بنالید الا قد قتل علی